بسم الله الرحمن الرحیم. آسمان است و زمین دور سرش میگردد، آفتاب است و قمر خاک درش میگردد. این قد و قامت افتاده درخت طوباست، این محاسن به خدا آبروی دین خداست. این حرم خانه زهراست مسوزانیدش، این حسینیه دنیاست مسوزانیدش. شعله پشت حرم فاطمه زاده نبرید، پسر فاطمه را پای پیاده نبرید. آی مردم، آی مردم بگذارید عبا بردارد، پیرمردی که خمیده است عصا بردارد. ببریدش ببرید از وسط مردم نه، هرچی خواهید بیارید ولی هیزم نه. بگذارید لبش یاد پیامبر بکند، وسط شعله کمی مادر بکند. از مسیر ببریدش که تماشا نشود، چشم از این در همسایه به او وا نشود. اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد، اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد. پیرمردی که خمیده است کشیدن دارد. شعله تازه به چشمان غمینش نزنید، آسمان است و در این کوچه زمینش نزنید. شاید این کوچه همان کوچه زهرا باشد، شاید آن کوچه باریک همین جا باشد، شاید این کوچه همان جاست که زهرا افتاد. گرچه هم دست به دیوار شدم با افتاد. این قبیله همگی بوی پیامبر دارند، این قبیله همگی بوی پیامبر دارند. در حسینیه خود روضه مادر دارند، در حسینیه خود روضه مادر دارند.